آبجی تو هنوز حاضر نشدی که. الان حاضر میشم. مگه چقدر وقت میخواد؟ تو حاضر شدی؟ داری چی کار میکنی؟ آرایشت خراب میشه. دوست دارم. آفتاب از کدوم طرف در اومده؟ راستش میخواستم عمو عرفان و داداش روحامم بیان، ولی خب خجالت کشیدم بهشون بگم. عمو عرفان در حق بابا دوستشو خوب ادا کرد مگه نه؟ و داداش روحام در حق تو محبتشو. نمیدونم که اون روز میرسه که برات جشن بگیرم و تو رو توی لباس عروسی ببینم و کی این دوری بینتون تموم میشه. عروسی؟ چت شده آبده؟ مگه چند بار باید ازدواج کنیم؟ در ضمن آبجی، رابطه بین من و روحام یه رابطه دلیه. این دوریا برای من اهمیتی نداره. ولی واسه داداش روحام مهمه نه؟ اون نه تنها به عشق تو که به بودن تو هم نیاز داره. پس از امروز این اتاق مال شما دوتا. به هم قول بده خواهر که از این به بعد سمی رو پیش خاله فهیمه بخوابونی. تو هم دیگه باید زندگی تو شروع کنی مگه نه؟ آبده، اون فقط به خاطر ازدواج تو اومده اینجا. برای همین گذاشتم بیاد، وگرنه نباید اینجا بمونه. منم نمیخوام که بیشتر بمونه. آبجی، خب اون میتونه واسه تو یه خونه جداگانه بگیره، تو هم باید باهاش بری. تموم. آبده، الان که وقت این حرفا نیست دختر. فعلا مسئله مهم دیگه ای داریم. خب گوش کن. تو داری ازدواج میکنی، خونه خودت که بری، اون وقت میشینیم فکر میکنیم که چی کار کنیم. باشه؟ منم حاضر شدم. خوب شدم یا نه؟ شما خیلی خوشگل شدین ماشاءالله. نظرت چیه؟ راستی عزیزم، لباس سمی رو من عوض کردم و خوابوندمش. مهمونه اومدن، شما هم زودتر کار بیاین. خوبی کردین. منم داشتم میومدم بهش سر بزنم. کارت تموم شد؟ آره حاضرم. باشه زود بیاین. لطفاً به حرفایی که زدم حتما فکر کن. خیلی خوب باشه. حالا اخماتو باز کن.